فاطمه امیری دختری 17 ساله‌ای که در ترکیش بمب از چشم محروم شده است می‌خواهد به دختران افغانستان امکان داده شود در دانشگاه و رشته دلخواه خود تحصیل کنند. فاطمه امیری از زخمیان حمله مرگبار در آموزشگاه کاجی کابل است. تابستان امسال 53 همسبق او در پیش چشمش کشته شدند. به ما گفته شده بود که تنها کسی که زخمی شده او تو هستی، چون نزدیک بودی خیلی دیگه، نه کسی شهید شده و نه کسی مجروح. من واقعا از خوش بودم، میگفتم که خیر است، هر چی شد پر شد، مهم نیست، خیلی شکر که دوستایم جور هستن. ولی که بعد از یک مدت خبر شدم که دوستایم دیگه هیچ کدامشان نیست و زخمی هم زیاد است، دیگه نمیتونستم اصلا خود کنترل کنم. بعد از چند روز این حادثه فاطمه با چشم و گوش زخمی در امتحان داخل شوی شرکت کرد. به اختصاصی که میخواست برنامه‌های کامپیوتری داخل شد. طالبان تحصیل دختران در این رشته را منع نکردند، اما تحصیل در بخش ژورنالیستیک، اقتصاد و مهندسی در افغانستان برای دختران منع شده است. من کامپیوتر ساینس دوست داشتم، چقدر برش تلاش کردم، مطمئن هستم دیگران رشته‌ای را که دوست داشتن برش بسیار تلاش کردن، ولی برشان اجازه داده نشد که او رشته را انتخاب کنند، رشته‌هایشان حذف شد و این بسیار دردآور است. فاطمه با والدانش در یک خانه اجاره در کابل زندگی می کنند. حسین آقا پدر فاطمه با میده فروشی در شهر زندگی را پیش می برد. والا انسانی که درس نخوانه مثل کور است، چون رواج تمام روی کره زمین همیست که دختر به شوهر میتن، به خانه شوهرش میرن. ای که کور بره خوب است یا بینا، بیناییش نمیست که درس خود بخونه. به نزدیکی چشم و گوش فاطمه را جراحی کردند. برای معالجه فاطمه معرکه بین المللی جمع آوری مبلغ تشکیل شده بود. اخیراً فرهادی دریا آوازخوان معروف افغان اعلان کرد که برای معالجه پوره فاطمه در خارجه پول کافی جمع آوری شده است. او فاطمه را رمز تلاش دختران افغان برای تحصیل نامیده است. تنها راهی که افغانستان پیشرفت کنه و یک کشور آسوده و آرام باشه معنی است که کلگی تحصیل بکنه. لطفاً درای مکاتب باید باشه و باید محدودیت هایی که برای دخترها ایجاد شده حذف شود. لطفاً رشته‌ای را که دوست دارن اجازه بدن که تحصیل کنند در رشته.